هر انسانی در هر رابطه دوست داره که ابراز نظر اون مورد توجه قرار بگیره. اگر شما در رابطتون انسانی هستید که یک طرف موضوع بر شما حاکمه، بعد از مدتی تمامی اون اعتماد به نفستون رو از دست میدید و سبب این میشه که دچار سرخوردگی بشید. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی بین انسان‌ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب پیج مفید فایده باشه و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. با سپاس. در جایی قبلا گفتم که خودت باش. از اینی که هستی لذت ببر و نیازی نیستش که آن چیزی که نیستی رو به تظاهر به دیگران نشون بدی. اگر با خودت صادق باشی و اگر خودت باشی، طبیعتاً در رابطه پیش رو انسان موفق تری هستی. این که خودت باشی به این معنیه که در وهله اول شناخت کافی و کاملی از خودت به دست بیاری و بدونی که هدفت از شروع یک رابطه یا در جریان بودن این رابطه که الان درش هستی چیه، قرار شما رو به کجا ببره و نقش شما در این رابطه چی هست. هر انسانی با یک سری توانایی‌های منحصر به فرد به این دنیا اومده که طبیعتاً در طی زمان اونها رو پرورش میده و به حالت متعالی خودش نزدیک میکنه. حالا اگر ما آن چیزی که هستیم رو پنهان بکنیم و آن چیزی رو که نیستیم رو به نمایش بگذاریم، در طی زمانی که در یک رابطه قرار میگیریم به مرور زمان خودمون رو کم کم لو میدیم. این اتفاقی نیستش که برای سالیان دراز بتونه یک نقش رو بازی بکنه و ادای یک انسان خوب رو در بیاره. بعد از مدتی مطمئناً دست آدم‌ها رو میشه و اون ذات تیره‌ای که در درونشون پنهان کردن رو یواش یواش به طرف مقابلشون نشون میدن. این که میگم خودت باش، این هستش که ببین در وهله اول خودت چه توانایی هایی داری، چقدر استقلال داری، چقدر عزت نفس داری و چقدر این که میتونی در یک رابطه بخشی از اون رابطه رو تو هندل بکنی. ببینید این رابطه دو طرف است. 50% شما و 50% طرف مقابله. ما نمیتونیم تمام مسئولیت یک رابطه یا یک زندگی رو به دوش طرف مقابلمون بندازیم. این نه انصافه، نه عاقلانه است. به واسطه اینکه هر چقدر شما از اون توانایی خودتون بهره نبرید و مسئولیت نپذیرید و تمام کارها رو به دوش طرف مقابل بگذارید، بعد از مدتی میبینید که هیچ گونه استقلال عمل یا استقلال فکری در اون رابطه ندارید. یعنی نه دیگه میتونید اعمال نظری بکنید، نه میتونید چیزی رو تغییر بدید. این اتفاقیه که خیلی از آدم‌ها تجربهش میکنن. بعد از مدتی میبینن که تعادلی که در رابطهشون وجود داشته از بین رفته و در کفه پایین ترازو نیستن و هر کاری که کفه سنگین‌تر و کسی که محوریت رابطه رو داره در دست گرفته و شما رو به هر شکلی که میخواد میبره، میاره و میگردونه. این اتفاق وحشتناکیه که اگر در یک رابطه به این نقطه برسید، تمام اون اختیارات عمل و علایقی که دارید رو از بین میبرید. یعنی طرف مقابلتون به شما تحکم میکنه و مجبورتون میکنه که کارهایی رو انجام بدید که علیرغم میل باطنیتونه. چرا؟ چون از روز اول در این رابطه شما تمام مسئولیت و اختیار رو از دوش خودتون برداشتید و به طرف مقابلتون دادید. در حقیقت شما این اجازه رو به طرف مقابل دادید که برای شما تصمیم گیری بکنه. کجا بریم، کجا نریم، چه لباسی بپوشیم، چه غذایی بخوریم، چه کاری انجام بدیم، با کی در ارتباط باشیم و از این دست نمونه هایی که بسیار میشه براش مثال های متفاوتی رو آورد. چیزی که اینجا هست این هستش که ما باید تعادل رو در رابطه برقرار بکنیم. خودمون انسان توانمندی باشیم، خودمون انسان مستقلی باشیم از نظر موقعیت مالی، کاری و اجتماعی. اگر قراره که شما یک خانه‌دار باشید یا یک آدم شاغل، هر کدوم وظایف مشخصه خودش رو داره.
یعنی شما در بخش 50% خودتون کارتون رو انجام میدید، طرف مقابلتون همینطور. خیلی وقتا میبینید که کاملا این موضوع برعکس اینه که فقط خانوم ها خانه‌دار هستن. گاهی وقتا میبینیم که آقایون هستن که خانه‌داری میکنن، به فرزندها رسیدگی میکنن و زن شاغله. پس این موضوع ممکنه در ارتباط با همه آدم ها صادق باشه. حتما لزومی نداره که ما زن رو فقط خانه‌دار بدونیم یا ببینیم. اما این یه بخشی از حالا کلیات زندگیه. اما نسبت به استقلال فکری من بیشتر عرض میکنم. اینکه شما وقتی که خودت رو بشناسی و تواناییت رو بشناسی، سطح توقع خودت رو به دست میاری و میدونی که داری چی کار میکنی و برای چه هدفی داری تلاش میکنی. از این رابطه چی میخوای و سهم تو در این رابطه چقدره. این که ما خودمون رو انسان واداده‌ای قرار بدیم، این اصلا خوب نیست. هر انسانی در هر رابطه دوست داره که ابراز نظر اون مورد توجه قرار بگیره. اگر شما در رابطتون انسانی هستید که یک طرف موضوع بر شما حاکمه، بعد از مدتی تمامی اون اعتماد به نفستون رو از دست میدید و سبب این میشه که دچار سرخوردگی بشید. این عدم اعتماد به نفس عوامل بسیار زیادی رو برای شما به وجود میاره و علت تخریب شخصیت درونیتون در رابطه باعث این میشه که فردا در رابطه بعدیتون هم به مسئله برخورد بکنید. علت اینکه آدم ها از هم جدا میشن این هستش که در بخش اول زندگیشون یک تصمیمی رو میگیرن، چه حالا عاقلانه چه احساسی، واردش میشن و نمیتونن مدیریتش بکنن و دچار تخریب گوناگونی از جهات مختلف میشن و بعد دچار این میشن که باید از این زندگی خودمون رو خارج بکنیم. سر دوراهی متارکه یا ادامه دادن قرار میگیرن و وقتی که ادامه میدن یک سری آسیب هست، وقتی که جدا میشن یک سری آسیب دیگه. در اپیزودهای قبلی خدمتتون عرض کردم خیلی وقتا ما تروماها و آسیب‌هایی که در رابطه اولمون تجربه کردیم رو متاسفانه به رابطه دوممون منتقل میکنیم و در صدد انتقام از شخص بعدی برمیاییم. این چه اتفاقیه که ما بخوایم یک انسان بیگناه رو درگیر تروماهای قبلی خودمون بکنیم. اگر ما آسیبی دیدیم باید توجه بکنیم که از اون درسی بگیریم که اون اتفاق رو دیگه تجربه نکنیم یا باعث نشیم که شخص بعدی لطمه‌ای بخوره. اینها خیلی گسترده است، خیلی مفصل میشه راجبش ساعتها صحبت کرد. اما اینکه شما بدونید هدفتون در زندگی چی هست، چه اینکه همراه داشته باشید چه همراه نداشته باشید. زندگی مسیر اصلی رو برای شما باز گذاشته و شما در این مسیر باید حرکت بکنید. هیچ کس نمیتونه متوقف بشه. حالا اگر شما در این مسیری که پیش روتون هست یک انسان همدم، یک همراه و یک همدل مناسب به عنوان شریک زندگیتون پیدا بکنید و بتونید قدمهاتون رو محکم، استوار و پرقدرت جلو ببرید، طبیعتاً نتایج بهتری داره. اما باید به این توجه بکنیم که همه انسان‌ها مخصوصاً در جامعه ما در شرایطی که کشور ما درش قرار داره هر کدوم درگیر مسائل بسیار زیادی از نظر تربیتی، فرهنگی و اجتماعی هستند. همه ما دچار لطماتی هستیم که باید تا جایی که میتونیم اونها رو از بین ببریم، شکاف‌ها رو پر بکنیم و قفل‌های زندگیمون و کلیدهایی که باعث انفجار ما میشن رو از بین ببریم. وقتی که صحبت از کلید میکنم تصور بکنید که یک انسانی تمام بدنش از این دکمه‌های قرمز انفجاره. خب طبیعتاً با هر استحقاق کوچکی که بدنش با یک محیط خارجی داشته باشه منفجر میشه. یعنی این لزوماً به رفتار شما مرتبط نیست. این آدم درگیر خشم بسیار زیادیه، درگیر تروماهای سنگین بوده، درگیر اتفاقاتی هستش که ممکنه با کوچکترین جرقه منفجر بشه. خب در وهله اول خودمون باید این کلیدها رو از روی خودمون برداریم، این شاسی های انفجاری رو باز بکنیم و خودمون رو به آرامش برسونیم. طبیعتاً وقتی که خودمون آرامش داشته باشیم هم میتونیم اون آرامش رو هم به طرف مقابلمون منتقل بکنیم و این باعث میشه که یک رابطه با کمترین سطح استحقاق
با بیشترین نتیجه و با لذت بخشترین شرایط جلو بره. خب برای اینکه بتونیم این موضوع رو شفافتر خدمتتون توضیح بدم، باید به این نکته دقت بکنید که هر انسانی ممکنه از کوچکترین چیزها به شدت عصبانی بشه یا رفلکس های عصبی خاصی رو از خودش نشون بده. حالا ما میتونیم با دو حرکت به این شرایط نگاه بکنیم. حرکت اول اینه که ما هم باهاش بجنگیم، یعنی ما هم جرقه رو بزنیم، یک جنگ شروع میشه و این آتیش باعث میشه که اون ارتباط به جاهای باریک بکشه. اما میتونیم با خونسردی و با آرامش سعی کنیم شرایطی رو برای طرف مقابلمون فراهم بکنیم که در اون لحظه خودش رو بتونه تخلیه بکنه بدون اینکه هیچ آسیبی به خودش یا به شما برسونه. و این آرامش به مرور زمان یک امر عادی میشه. یعنی طرف مقابلتون وقتی که میبینه از این خشم و عصبانیت نتیجه دلخواهش رو نمیگیره، اون هم دست از این کار بر میداره. چرا؟ چون یک سری آدم ها هستن که اهل چالشن، اهل این هستن که زندگی آروم رو دوست ندارن، دوست دارن دائما درگیر باشن، فریاد بزنن و برای خودشون چالش و گرفتاری به وجود میارن. حالا اگر طرف مقابل شما همچین شخصیتی داره، شما هم اگر دل به دلش بدید طبیعتاً انرژی میگیره و از این کار لذت میبره. روزهای اول ممکنه با تونالیته صدای خیلی معمولی فریاد بزنه، روزهای بعد این فریادها به عرش آسمون برسه. این در نوع رفتار شما هستش که طرف مقابلتون رو بتونین چقدر کنترل و مدیریت بکنید. من راجع به آدم‌های نرمال و سالم دارم صحبت می‌کنم. آدم‌هایی که درگیر بیماری‌های روانی هستند که از این شاخه کلاً جدا میشن و اصلا اون مبحث و مقوله کلاً جداییه، چون واقعاً بخشش دست خودشون نیست و این فعالیت ذهنیشونه که اونها رو به این سمت سوق میده که کارهای خطرناک بکنن یا درگیری‌های عجیبی به وجود بیارن. آدم‌های نرمال مثل من، مثل شما، همه ما ممکنه در یک لحظه عصبانی بشیم، ولی اگر طرف مقابلمون بتونه این لحظه رو مدیریت بکنه، بعد از چند دقیقه اون خشم فروکش میکنه، سبب آرامش در محیطی میشه که شما درش قرار دارید. پس باید بدونید که آدم‌ها رو باید مدیریت بکنید. این اتفاقیه که باید بهش خیلی توجه بکنیم. حالا در اپیزودهای بعدی راجع به اون وسواس‌های فکری بیشتر خدمتتون توضیح میدم. امیدوار هستم که مسائل رو بتونم براتون به راحتی تشریح بکنم و از اونها بتونید به درستی استفاده بکنید. شاد و پاینده و پیروز باشید.